سلام بینندگان گرامی، خوش آمدید به کانال من. نام من منوچهر کوهستانی. من از تاجیکستان هستم. Hallo liebe Zuschauer und herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Mein Name ist Manouchehr, ich komme aus Tadschikistan. Wir lernen Deutsch. امروز برادرای گرامی برای شما الفبet آلمانی، الفبای آلمانی را درس میگذارم. انشالله که با یک جایگی درس را بخونیم و یک فایده ببریم. Das deutsche Alphabet. Das deutsche Alphabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Die Umlaute E, Ü, Ü, Z. این ستا در زبان آلمانی زیاد و خاص استفاده نمیبرند. در جای د تا سه را میمونن. انا جورایم که باشی. خوب، الفابت خیلی مهمه دوستان عزیز. الفابت بنویسین. الفابت خیلی مهمه. پیش از اینه که یک زبان رو میخواین یاد بگیرین، اول الفابت یاد بگیرین. الفابت یاد بگیرین میتونین که کتاب بخونین. وقتی که کتاب خوندین حرف ها دوباره در سر شما تا میخورن و میگن که تکرارم پدر علمه. همین درسایی که ما و شما یک جایگی میگذاریم تکرارشو بکنین. تکرارشو بکنین. آستا وقتی که بگیم که تای پاپا شدین، بعد شروع میکنیم با گپ زنی را، بعد شروع میکنیم جمله میسازیم، دیگه حرکت میکنیم با پیش. انشالله که ما باوری دارم که ملت تاجیک ملتی هایی که علم زود یاد میگیره، به خاطری که ما ملت در علم سالهای پیش خیلی پیشرفت کرده بودیم. حاضر انشالله پیشرفت میکنیم. عصر 21 عصر تاجیکای. برادرایی که با ما درس زبان آلمانی آزی میخونن و در کانال من به خاطر درس زبان آلمانی هستن، برادرای عزیز گرامی در کامنت‌ها بنویسین که درس‌ها چطور معقول توشید، چی چیزا باید که ما عوض بکنم. خب من نو شروع کرده هستم و بگیم که به خطایی و به چی نمیشه، اما ما کوشش میکنم که با بهترین صورت شما را درس بدم. کانال آبونه بکنین، آبونه بشین. خدا نگهدارتون باشه.